صفا سری منتقلش کن دفتر. چشم قربان. با من حرف نزن. داوود جان یه لحظه. گفتم با من حرف نزن. برو بشین اونجا. برو بر. باید قهرم. چی؟ قهری؟ بچه شدی مگه؟ آره داداش من بچه‌ام. شما بزرگ. سن بالا. جناب سروان. داوود این کار منه. چرا درکم نمی کنی؟ عمرن اگه درکت کنم. اه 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 اه. من فکر میکردم تو با من رفیقی. هنوزم رفیقم. آره؟ آره؟ رفیق به رفیقش دروغ میگه، اونم دروغ به این گندگی. داوود جان من باید هویت خودم رو پنهون میکردم. تو واقعا انصافا میتونستی همچین چیزی رو پیش خودت نگه داری؟ میتونستی همچین رازی رو به کسی نگی؟ میتونستی؟ معلومه که میتونستم. فوقش به یکی دو نفر میگفتم، از یکی دو نفر که بیشتر نمیشنم. بفهم. به هر حال تو رفاقت من سوء استفاده کردی. من تو زندگیم هر چی چوب خوردم از این صداقت و معصومیتم خوردم. خیلی خوب حالا. ببخشید من معذرت میخوام. خوبه؟ همین. ببخشم. وایسا ببینم. وایسا ببینم. یعنی تو اون موقع هم که تو حبس با من رفیق بودی؟ مأمور بودی؟ بله. بلا بلاست. چه خبرته؟ من قرار بود نقشه رفاقت با تو بریزم که بتونم توی بان نفوذ کنم، همین. خیلی نامرد. پاشو بشین اونجا. پاشو برو بشین اون ور، خوشم نیومد. برو بشین اون ور ببینم. چی کار داری میکنی داوود؟ شما یکم فقط خونسرد با. اه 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 اه. گفتی اسمت چی بود؟ فرازمند. اه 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 چه اسم زایه فرازمند. خیلی خب حالا تو منم میتونی همون ناصر صدا. من خودم با ناصر راحت ترم. ببینم یعنی ماجرای اون ساک و 200 میلیون تومن و... بله همش سوری بود. من میخواستم اعتماد مهندس رو جلب کنم که دکتر خودش نشون بده. وایسا ببینم. وایسا ببینم. یعنی ماجرای 2 میلیارد هم همش کش بود؟ بله. بلا بلا. پاشو برو بشین اونجا. پاشو برو بشین اونور، خوشم نمیاد ازت. پاشو برو بشین اونجا. داوود اونجا اداره. پاشو برو اونور بشین ببینم. من خرو بگو که چه نقشه هایی واسه درصد 2 میلیارد هم کشیده بودم. ببینم. نکنه ماجرای حافظت هم کش که؟ نه. نه و نگمه. آقای. اینجا اداره است. چه خبرته؟ نه ماجرای حافظه‌مو که دیگه تو میدونی که واقعی بود. من خودم تو 2-3 روز پیش نمیدونستم که مأمورم. باور کن. فکر میکردم همون ناصر قبلی هم. ها؟ دارم میگم که من 2-3 روز پیش فکر میکردم که همون ناصر قبلی هم. بس مغز من خیلی پیچیده است. نمیشه. نمیفهمم چی میگی. خوش اومدم. اومدم. سلام. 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 من معرفی میکنم. سروان صفایی هستن. همکار بنده. جناب سرهنگ تقوی هستند. فرمانده عملی. همه چی رو براش توضیح دادی؟ بله، بله، جناب سرهنگ همه چیز رو کاملا توضیح دادن. دست شما هم درد نکنن. تازه فهمیدم که چقدر سر کار بودم. ممنونم، واقعا ممنونم. حتی اینا چیزای زیاد مهم نیست، حالا... بله، بله، نبایدم از نظر شما مهم باشه. شما که سر کار نبودی، شما که رفاقتت سوء استفاده نشده. داوود جان من دروغ دارم میگم؟ آره؟ آقا کم بهت خوبی کردیم، کم محبت کردیم، کم نازتو کشیدیم. خود من کم گذاشتم تو رفاقت با تو. وقتا چی کار کردی؟ با احساسات ما بازی کردی. برات داشتم آوردم تو خونه و زندگیمون. فکر کردم آقا دوزه، نگو پلیسه. اصلا جناب سرهنگ شما خودتو بذار جای من. رفیقتو برمیداری میبری تو خونه و زندگی. فکر میکنی یارو پلیسه، دوز از آب در میاد. ناراحت نمیشی؟ نه خدایی الان خودمونه میگه ناراحت نمیشه. داوود جان بعد از این مورد صحبتی ندارم، اصلا با حرف نمیزنم. قهرم جناب سرهنگ
من الان حس آدمی رو دارم که اومدن خواستگاریش، بعد یهو فهمیدم که خواستگارم شنیاد از آن برمده. امیر جان بهتره بریم سر اصل مطلب، داریم وقت رو تلف میکنیم. اصل مطلب؟ مگه اصل مطلبی هم باقی مونده؟ بله، ما یه قراری با دکتر گذاشته بودیم که متاسفانه عملیاتمون با مشکل مواجه شده. بله، عملیاتی که با دروغ شروع میشه همینه. دروغ رو دروغ، دروغ رو دروغ، همین میشه. دکتر مأمور ما رو گرفته، سر قرار گرفته. آقای داوود سوزمانی، جون مأمور ما تو خطره. شانس آورده باشین تا الان جراحیش نکرده باشن. داوود جون، ما باید یه کاری بکنیم. جون این نفر در خطره. بکنین آقا، بکن. هر کاری دوست داریم بکنین. تا من چه؟ راستش ما تو رو آوردیم اینجا که یه کمکی به ما با. کمک؟ من؟ بی مأمور؟ چه کمکی جناب سامی؟ ببینم بلنگو هم؟ نه میکروفون. جلال خالق انقدر چقدر علم پیش رفت کرده ناصر امیر فرازمن ممخشین جام سرما. خیلی خوب، من همون ناصر صدا کن، من رفیقتم. خب حالا یه چیزی بگو. چی بگم؟ یه جمله. به کی بگم؟ به هر کی. چی بگم؟ به من بگو، هر چی دلت میخواد بگو. چی بگم؟ اصلا یه عدد بشمور. تا چند؟ داوود جان، صفا میخواد صدای تو رو تو این سیستم چک کنه. آقا صدای منو میشنوین؟ صدات خوبه. عزیزم شما الان یه جمله بگو من چک کنم ببینم پارازیتی چیزی نداشته باشه صدات. چی بگم؟ یه جمله بگو داوود جان. میدونم چی به کی بگم. داوود چه مرگته؟ خب من تا حالا تو بلنگو صحبت نکردم. ناصر باریکلا، عالی بود. ببین داوود، فقط اگه رفتی اونجا انگار نه انگار، یعنی هیچ اتفاقی نیفتاده، میری اونجا با خونسردی تمام همون کارهای همیشه گیتو میکنی. باشه؟ خیالت راحت باشه ناصر. امیر فرازمن چیز جام سروان، خیالت راحت باشه. چرا داری سرتو کج میکنی؟ میخوام صدامو بهتر بشنوم. لازم نیست، ما اینجا صدا تو میشنویم، اون میکروفونم قویه، اینطوری بکنه بیاد شک میکنه. گرفتم گرفتم، خیالت راحت باشه ناصر. امیر فرازمن چیز جام سروان، خیالت راحت باشه. داوود جان سرتو صاف نگه دار، عادی باش عزیز من. آخه اگه من اینوری صحبت کنم اونا شک نمیکنن که اینوری یقم یادونه بلنگوه، برای اینکه اصلا فکرش هم نمیتونن، چون پیش خودشون میگن که اگه قرار بود اینوریش بلنگو باشه خب اینوری صحبت نمیکرد. آقا جان اصلا میکروفونو فراموش کن، فکر کن اصلا میکروفونی وجود نداره. عادی باش، عادی باش، عادی باش، عادی. برای ببین اگر عملیاتتون خلاصه خراب شد لو رفت دیگه مسئولیتش با من نیست. صفا گوش کردی؟ تا شنیدی؟ خیلی خوب گوش کن ببین چی دارم بهت میگم. رفتی اون تو نمیخواد زرنگ بازی در بیاری، ما فقط میخواییم بدونیم که اوضاع از چه قراره، مخصوصا میخواییم ببینیم که اون معامله 2 میلیاردی رو به کجای کار رسوندن. ولی چون میخندی؟ انا پولیس حرف میزنی آخه. معامله 2 میلیارد اونو ببینم چه میشم. خیلی خوب، خیلی خوب، دوست نشون. خب میگفتیم چی دیگه؟ تموم شد بریم. چیزه ناصر، امیر، فرازمن، بابا، جان سروان، برای این کار پولم بهم میدین؟ بخیر، فقط ممکنه به خاطر همکاری با پلیس تخفیفی در مجازاتت قائل بشه. خنده داره؟ یعنی این پولیس حرف میزنی؟ فقط ممکنه یک تخفیفاتی در مجازات. خیلی خوب باشه، بسه، بسه، مزه نریز، بریم؟ من هنوز با داشتین اگر بیا بریم. یه داداش الو ناصر، امیر فرازمن،
جان سرمان بگوشم. انو جان سرمان بگوشم. وای چه حالی میده. بگوشم بگوشم. آقا خدایش هیچ وقت فکر نمی کردم یه روز تو بلنگو بگم بگوشم. اونم بلنگو پلیس. صدای منو دارین؟ حیف من نمیتونم بفهمم صدای منو دارین یا نه. از کنم که الان تو کوچم دارم میرسم به در. راستشو بگم خدایش یه نمورم مرد کردم. ناصر خدایش عجب دلی داشتی تو این همه مخرول بازی میکردی وسط همون خلافکارا. یعنی اینا خلافکارا. ما که دیگه خودتونیم. راستی میگم ناصر امیر فراز من ای بابا جان سرمان این ستاره خانوم هم قلابی بود یا راستی آفجید بود ها؟ صفا متأهله؟ الو چی میگم میگم الو انگار تلفونه. خب این رفیقت خیلی داره حرف میزنه ها؟ خیلی خیلی. آه ما رسیدیم ناصر امیر جان سرمان خوبی بدی از ما دیدی دیگه حلاله بود الهی به امید تو دازدم برده تو ها. من از سگ این بیوجدان خیلی میترسم. بابا سلام علیکم. سلام داوود حالت خوبه عزیزم؟ خانواده خوبم. تو چرا گردنت کجه؟ کجاش کجه؟ ها اشتباه کردم شمران از این مرکج باشه. کدوم بر؟ حالا هرچی بابا ولش کن. مامان بابا خوبم؟ بد نیستم. بچه های باشگاه خوبم؟ همه خوبم. خیلی سلام برسون. برم میرم میشه کردیم. برم میشه کردیم. بگوشم. بخ بخ کریم جان عزیز دلم یارا خوشگلم. ببینم بابا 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 چه عبروهای قشنگی تمیز کردی؟ شیطونی زدی یا؟ دلم واسه خیلی تنگ شده بود. ما چم نکن خوشم نمیاد. خیلی خب بابا حالا ما چتم نمی کنم. چرا اینقدر مهربون شدی؟ پولمون میخوای؟ خبری نیستا. پولمون؟ نه پولمون میخوام چیکار؟ خودت عشقه دلم واسه خودت تنگ شده بود. به به چه هفتی نه قشنگی. مال خودت ها؟ بله. خودت بازش کردی؟ بله. تنهایی؟ بله. آفرین آفرین. چه هوای قشنگیه. راستی جناب مهندس کجا؟ چیکارش دادی؟ جاد عرض ارادت بیرونه. صحیح. پس جناب مهندس بیرونه. بابا شنیدیم دیگه تابلو. کداشو میارم؟ داوود تو امروز یه طورید هستا. چمه؟ حتما باید واسه قاطی کنم تا برات عادی باشم. یه بارم که تحویلت میگیرم اینجوریه؟ چیه؟ چمه؟ چجوریم؟ تو هم میخوای بگی من گردنم کجه؟ کی گفتم گردنت کجه؟ راستی؟ کریم؟ از اون معامله گندهه چه خبر؟ خبر نداره. مهندس چیزی نگفت؟ این باز گردنشو کش نگرداشه بهش گفتم. گفته باشه به تو یکی نمیگه. چرا نمیگی؟ واسه اینکه دهن لقی. اصلا هم دهن لق نیستم. وقتی نیستی یا بچه های سود گوشن داوود دهن لق. بابا اینا دیگه داری دروغ میگی. دروغ میگم خب ازشون بپرس. سرک جمشی وقتی این داوود نیست بهش چی میگی؟ داوود دهن لق. بفرما. اوه یعنی خر میشه همه چیزو به هم میریزه. من اگه دهن لق بودم که همین الان بهت میگفتم که اینجا اگه چیزی داشتی ها تو اون دهن لقت نمیمون. خیلی خوب حالا منش کن. مهندس که میاد؟ بس چیکارش داری؟ کار خصوصی. اگه حرفی داری به من بگو. من دست راست مهندسم. ممنونم که در این لحظات خطیر و سری موجبات خنده و شادی منو فراهم میکنی. تو دست راستشی؟ تو پای چپشم نیستی؟ داوود رم کردی ها حواست جمع باشه. خیلی خوب حالا ناراحت نشو. آخه تو چجور دست راستی هستی که مهندسی چی بهت نمیگه؟ چجور دست راستی هستی که از اون معامله گنده خبر نداری؟ به نظر من الان دست راست مهندس ناصره. چیز امیر تکرار میکنم به نظر من دست راست مهندس ناصره.
اون نکبت دیلاغ پاچه‌خوار عمرم بتونه جای منو پیش مهندس بگیره. آخه من درست نشدم، میشه یه بار دیگه بگی؟ گفتم اون نکبت دیلاغ پاچه‌خوار عمرم بتونه جای منو پیش مهندس بگیره. ممنونم ممنونم. بورت کنده هست چی گفتی؟ هیچی برش کن، من میرم توی یه سری ببر بچه ها بزن. بگوشم بگوشم، عملیات نورم، عملیات نورم. شوخی کردم، خواستم سفاره هست. زهر مار، زهر مار. من پشت بورتون. عرض سلام مهندس، خوب هستی انشالله؟ ببخش مهندس، من زنگ زدم ببینم نهار تشریف بیاره پیش ما من غذا بگیرم براتون؟ نه، من با دکتر جلسه دارم. ببخش مهندس، ناصرم پیش شما؟ ناصر پیش من چی کار میکنه؟ ابله؟ نه، من کارش داشتم، گفتم شاید پیش شما باشه. پرواز شماره 736 از بمبئی. مهندس شما فرودگاهی؟ فرودگاه کدومه؟ من حالا برو، من وسط جلسه هستم. به مقصد فرانکفورت، هر چه سریعتر به گیت 14 مراجعه کنه. الو. الو مهندس. الو. چنگرمیه. تو دماغی ها؟ چی؟ درو بازه. ای نامه. بچه ها جمع کنیم بریم. مهندس فرودگاه بود. بکنم اتفاق رفته. زود باشین، زود باشین. آقا ناصر شما؟ ببرینه دستت درنه. آقا داوود، آفرین، کارت عالی بود جان داوود. آره میگم ناصر، امیر، ای بابا، فراز من، احا، جام سرمان، چند خوب آدم واسه یه بارم که شده جز دستی شده ها نباشه ها نه؟ ایشالا که از این بعدم همین جوری باشه. سر از سر، شک نکن، من این اصفا میگم مهندسشون نیرو فرستادیم فرودگاه، نمیتونه در رو آمه خسته نباشه پسر، کار طرف نداشت انجام وظیفا بود، فرمانده کسی دیگه داخل نیست؟ نه دیگه، همینا بودن. خیلی خوب آقا بس کریم کن کریم؟ دست بالا برگرد. اینطور بندازش. من از اولش هم میدونستم که تو یه چیزیت میشه. بندازش. باشه، به شرطی که تو هم اصلحتو بندازی. حالت خوبه؟ من و تو خیلی با هم خورده حساب داریم، من میدونم اصلا بهت حال نمیده اینجوری گرفتن من. بندازش. خوب میشناسمه، تو هم عین خودمی، دعوایی هستی. بیا حالا تو هم اون ماسمسک رو بنداز، بنداز تا مثل دوتا مرد دست خالی با هم بجنگی. میدونم که خیلی دوست داری منو بزنی، اینو از چشات میخونم. بیا باشه. خیلی ترسویی، خیلی نامردی. تو فکر کردی که من بچه هم که اصلا رو بندازم زمین باید درگیر شدم؟ مثل اینکه زیاد فیلم میبینی ها. آقا بیا برو ببینم ابراشو اتا بزنیم. تحویل شما. چی کار میکنی؟ زشته میخوره چی؟ منه ببخشیم کنیس، من الگوی مردم باشم. Thank you.
اینم از این. همه جون جناب سرای تماس گرفت گفت که مهندستونم دستگیر شد. اگه من نبودم که نمیشد. بی خودی قیف میای با صفا. دم شما گرم، خسته نباشی. شما خسته نباشین. شما حق ندارید منو اینجا نگه دارید. من شهروند یک کشور خارجی هستم. باید با وکیلم صحبت بکنم. توی ناصر؟ سروان فرزمند از اداره مبارزه با مواد مخدر. آخه بذار برای توضیح بدم تا روشن شی آقای مهندس. کار ما خیلی شبیه درست کردن کباب کوبیده است. الان میدونی نقش تو اینجا مثل چی میمونه؟ سیف. نه خیر، تو گوشت چرخ کرده ای. من تا قبل از اینکه بکشمت به سیخ باید حسابی ورزت بدم. طالب این شباهت دقت کرده بودی؟ چشم از این رفیقت ایراج هم خبر نداشت؟ میگه نداره. اصلا نمیدونه ایراج پلیس. فقط دیشب از طرف دکتر یه نفر بهش زنگ زده گفته که جمع کن برو بدون هیچ توضیح اضافی. پس دکتر کجا فهمیده که ایرج پلیس هست؟ نمیدونم. حتی بچه ها دارم به بازجویی ادامه میدن. تا اینطور که بوش میاد از هیچی خبر نداره. از ایرج، نه از دکتر. دروغ میگم. چه خبرته؟ لعنتیه. من زبون اینا رو بهتر میفهمم. بذار برم تو. جوری چکش میزنم. جوری چکش میزنم. ناصر، امیر. فرازمند، جناب سلمان که هرچی هم بچه گی یادشه بیان تعریف کنم. احتیاج نیست، لازم نکرد. برم؟ نه خیر. بیمن بشین بشین. تو که اینجوری نبودی؟ برم از صفا بپرسم؟ نه خیر. سرهنگ فرمانده، فرمانده که اینجا صحبت میکردم. هر جور راحتی خواستم یه خدمتی کرده باشم. اول به خودم، بعد به جامعه و در نهایت به پلیس که خدمت خواستم. چشم چشم. چه بهت میاد؟ بابا دوستیم دیگه. ببخشید. جین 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 سلام، من برگشتم. بمیری داوود، داوود بمیری. نصف جونمو کردی با اون نامت که داوود دیگه. چرت و پرت زیاد. بی عقل دیونه. نه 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 این حرفو نزن خواهر گلم. این دفعه با دفعات دیگه فرق میکنه. حال شما چطوره سانیا خانم؟ ستاره هستم، شما خوبی؟ مطمئنی؟ یالا سلام. سلام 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 آقا نست آقا نست ببخشید آقا این زحمات این داداش دیوانه ما همش کردن شما. زحمات داداش دیوانه مدرد. ببخشید ستاره جا شما چیزی گفتین؟ نگولم نه نه خودتو دارد نکن. خود نگران شما بودیم. شما کجا بودیم؟ خدا به جان گلم، مطالب نامه خیلی خیلی ناراحت کننده. چه کجا بودین شما؟ بله من یه ماجرای برام اتفاق افتاده بود که خودم حل و فصلش کردم رفت. چیکار کردی؟ بله عرض میکنم خدمتتون، خیلی هیجان انگیزه. فقط قبلش ناصر میخواد یه چیزی بهتون بگه که بگو. ناصر راحت باش بگو. شاید الان وقتش نباشه. بابا هول نشو، آروم باش آروم. بگو یکی هم مگه نمیخواد بگه؟ خودم میگم بابا
تو چهار نفر میبینی هول میکنی میزنی همه چی رو خراب میکنی. خودم میگم ناصر پلیسم. فکر کردم گفتی ناصر پلیسه. آره همینو گفتم دیگه، ناصر پلیسه. ببخشید داوودی کی پلیسه؟ این یارو این آنسی شما پلیسین؟ پایزتون شما از اول اول پلیس بدین یا اخیرا پلیس شدین؟ از اول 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 من امیدوارم که شما بتونید بردرها دزدا و قاچاقچی ها رو دستگیر بکنید و جامعه ای پر از سلامتی و داشته باشیم. به حال خدا بهتون عوض بده. بله البته من با شما بعدن کار دارم. من مخلص شما هستم، من قول میدم که حتما خدمت برسم. با عزتون، با عزتون. عزیزش نگم ما ناصر این داشت گلم بریم عرضی خودمونه دیگه ناصر. پس داستان ماجرای نفوذ و این حرفاست دیگه نه؟ بله دیگه. هر حال باید ببخشید ماموریت چون محرمانه بود این بود که من چیزی به کسی نمیتونستم بگم. باز چی ببخشید؟ اینجوری ماشه که تو هر راه بیافتی از همه مجرمه عذرخواهی کنی انجام وظیفه کردی؟ بله. عجب فیلمی هستی آقا ناصر. آقا امیر. بله سروان، امیر فرازمند. بابا عجب فیلمی هستی ستارشون داداشت. نمیدونی چه حرفایی با من میزد، میگفت من عوض میشم و یه آدم دیگه میشم و بس که سامین من رو بگوه چه حرفاشم جدی گرفته بودم. نه سرکار رفتیم بابا. بعد سرکار رفتیم. من با شروع گرفت حافظم واقعی بوده، اونو بهتون دروغ نگفت. اینو راست میگن. چرا حافظش واقعی بوده؟ حالا قاچاقچی ها رو که گرفتیم دیگه. نه بله سن اصلا همین الان مهنس و کریم ابرو خفن و دارون دستش الان تو زندون دارن آب خنک میخورن. اونم به کمک کی؟ دانش گلت داوود حال کردین؟ خب حالا که دیگه به خوبی و خوشی ماموریت تموم شد و آقا داره شکر چیز من یکم کار دارم بابا، برم به کارم برسم. بیانم فکرشو بکن رفیق جین که آدم پلیس باشه بابا. ایو الله چیز ستار خانم بهتره که ما هم زودتر بریم این اساس اسباب اساسیه رو یعنی جمع کنیم رفع زحمت کنیم. ببخشید با اجازت ببخشید منم میرم. گفت ستار خانم اشتباه نگفت؟ عجب سب کن ببینم چیه؟ چطوری تونستی با احساسات پاکی دختر معصوم بازی کنی ها؟ منم گفتش گفت اسمانم اشتباه بود. هاشو خودم کمکت میکنم. اساس کشی که قنبرک ندارم. هاشو یعنی اون دو نفری هم که تو زندون چک و چک کاری کردی فیلم بود؟ بله. ای بی وجدان ببینم اونایی که تو ویلای شهرام انگل اینجوری جوکیتسو میزدی تپا تپ میخوابیدن زمین اونا علکی بود. علکی بود خودم فهمیده بودم علکیم چون این گردن کلفت های مهندسه که من جوکیتسو اینجوری میزدم اصلا انگار نه انگار یعنی تا حالا اینجوری سر کار نرفته بودم و رفته بودم اینجوری نرفته بودم. ببینم ناصر این فینگلیه که بغل باباش رو فیل سواره تو این عکسه یا اینم فیلمه؟ ما نفهمیدیم آخه اصلا. من نفهمیدم بالاخره این چیه. چی؟ این شماره هر چقدر فکر میکنم یادم نمیاد. بله من اینم 204. حتما چیز مهمی باید باشه که انداختمش تو صندوق. یادم نمیاد هر چی فکر میکنم یادم نمیاد. این چقدر شبیه کلیده استخر کیا اینا؟ کیا؟ کی کیا؟ استخر کیا؟ کیو مرز رفیقمه. خیلی هم با انصافه. ببین ناصر یک سونایی داره لیمو میدن اینجوری میماری وای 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 پوست سفید شفاف انگار همین الان از همون اومدی. استخر کیا؟ کیو مرز.
دیگه بابا. سلام آقا ناصر. سلام. چطوری کیو؟ مخلصیم. خوبی؟ خوبه. آقا ناصر دمپایی. میدونستی ناصر پلیسن؟ خالی نه من بابا. بابا مأمور مخفیه. حالا داستانش رو بعدم بهت میگم. فقط دهنت قرص باشه ها. پیچ و موره داشته باشه ها. حالت راحت از مال تو بیشتر داره. میشه چهار رو رقم میاد دست در نکنه. چش. بفهم آقا. این همیشه پیش ما محفوظه. رحمت گیر. چاکرت. ناصر. این چیه؟ بست نزن بومبه نخصر دست نزن میذاری من کارمون بکنم؟ آه اصلا انگشت این چیزا بابا این کاره این چیه؟ لوازم آرایش ها فهمیدم تو فیلم ها دیدم بل لانکانسه بازی میکرد خب الان فهمیدی چیه دیگه مثلا ها؟ فهمیدم خوردنی نیست مالیدنی هم همه تو میگم این چیه؟ چیه؟ این سرنخ ماست برای رسیدن به دکتر سرنخ ماست؟ سرنخ من و تو؟ بریم نخ من و پولیس؟ بودو بیدارم من الان درجه دارم بیا رفیقی هم میگیرم ناصر اگر ناصر بذار من کنم هستم اینو ور میداری همین الان میبری آزمایشگاه میگه از محتویاتش آزمایش بگیرم اصلا انگشتم بگیرم فقط جوابشو خیلی سریع برمیگردون اونجا چشم برون اطاعت میشه این آزمایشگاه سر کوچه ما آشناست دو ساعت هم جواب میده خیلی هم با انصافه طالبین نبره بدیم من ببرم اونجا جوابشم بگیرم ممنون انشالله دفعه دیگه جام سرنگ اگه آقای سوزمانی نبود من به این زودی این سرنخو پیدا نمیکردم بابام ها خودم دیونه مو مخلصیم انجام وظیفه مو جام سرنگ البته شما که در جریان دستگیری مهندس بودید داوود تو عملیات خیلی بهمون کمک کرد من از شما متشکرم به شما اطمینان میدم که خدمات شما لحاظ میشه انجام وظیفه مو جام سرنگ لحاظ میشه یعنی چی؟ یعنی حساب میشه به جان خودم اگه بذارم جام سرنگ دست تو جیبش کنه چیکار دارم من نمیذارم چه خبر داری؟ ایرج ایرج جام سرنگ ایرج بشه الو ایرج بله خانم بله خانمش خواه خودمشون بله حالتون خوبه؟ ایرج جان الان نیستن هم ماموریتن بله باشه چشم من اگه دیدمشون حتما بهشون میگم شما که دیگه کار ما رو میشناسید چجوریه بله حتما خیالتون راحت باشه البته خب زیاد روش حساب نکنی زنده باشید سلام برسونید خدا نگهدارتون خدافظ کار بسیار خوبی کردی آفرین به امید خدا پیداش میکنم سهن سهن همونطور که به کمک من مهندس و افرادشون دستگیر کردیم ایرج هم دستگیر میکنیم ایراج هم مثل صفا پولیس هم و خودمونم آزاد میکنیم میگیریمش بازداشت موقت جم سروان شما میتونید برید چشم سرنگ با اجازه هم آقا این سنگینه عزیز من اجازه بده من کمکت کنم اینطوری که نمیشه که اصلا حرفش هم نزن جناب سرما شما بیشتر از نمیگردن ما حق داری ای بابا ما که غیر از مزاحمت برای شما چیز دیگه ای نداشتیم که این حرفا چی آقا ناصر ما خیلی خیلی هم از حضور شما استفاده کردیم خواهش میکنم از حضور ایشون استفاده کردیم بله اگه خودمون خانواده‌اش بودیم از حضور ایشون استفاده نکردیم چطور شما استفاده کردیم بفرمایید ستاره جان شوخی میکنن البته من چه شوخی دارم با آقایون غریبه بکنم شوخی نیست خب آقا با عزتتون ناصر جان قربونت برم نری پشت سرتو نبینی ها بابا ما دیگه به تو این چرفیه بیا بغلمو ببینم باریکلا چی میخوندی برای همه؟ بجام دیگه بابا چقدر شانی بخون من یه برنده آرزو دارم آفرین جنابم باشی تو باغم باشی باریکلا
کلا. بچه هنرمنده بقیه موقعیت چناس نیست. خب ناصر چیز امیر ای بابا آقا اینم از اساسات دست رو در نکنه خیلی زحمت کشید. یعنی واقعا زحمت کشیدین آقا دام نبا. خیلی زحمت کشید. این چه حرفیه سمای خانم؟ ای بابا شما از اسم من فقط یه سین یادتون میمونه. ببخشید اسمتون چه بود؟ ستاره دیدی؟ آه ستاره. این چه حرفیه؟ این اینه دعاش خودم میمونه. البته پس یه رفتنی شده ناصر. آها امیر ای بابا برم کن. آره رفتنی شده. ای بابا چه بابا اینطوری نیست که دیگه برم پشت سرم هم نگاه نکنم بهتون سر میزنم. قول میدی؟ قول میدم. سن درسن واسه ناصر گریه میکنین شما؟ من گریه نمیکنم. سبیدان کنم ستاره دیگه قرقوبه آب صورتتون چرا دیگه گریه میکنین دیگه؟ عشق شوقه خب اسی خان با عزت ببخش مرسی دعا بود ما بی خیال آی مالا سر بزنید به خودتون شما جور خودتون دیگه به خودتون رحم بکنید دیگه برام بخش در حال بدی خوبی از ما دیدید ببخشید دیگه خدا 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 ببخشید. چیزی جا مونده؟ نه نه فریبا خانم تشریف ندارم نیستش کار داشت رفته بیرون. بله به هر حال از طرف من از ایشون هم خداحافظی. آره آره گلمو ندیدم. خداحافظی کنین شما دیگه از طرف من. خب دیگه فریباش دیگه اصلا یه جا بندش نمیشه بزرگی شما رو میرسیم. چه خواهر مهربونی داری ناصر. امیر فراز من ای بابا بسر خون بریم بفرمایید خواهش می‌کنم. بابا یه بزرگ بنویسین اینجا بزنین ستاره ستاره یه ذره مویز میشه چه خرابه ببخشید آقای سید رحمت ببخشید دیگه ما همش زحمت دادیم. بابا این حرفا چیه؟ هر موقع بیا قدم رو چشم کنم. بابا جان مواظب خودت باش. هم همینطور دوست خوبه من. مواظب آقا سی و فریبان باش. آی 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 فریبا خانم بعدش هم دیگه نفهمم این حرفا داستانا چی؟ قضایا حکایا میفهمی چی میگم یا نه؟ بعدش هم اگه بری دیگه برنگردی جوری چکت میزنم جوری چکت میزنم ناصر امیر فراز من جام سوا هر کی میخواه آقا تو مهدنی نفیده چه احساساتی هم من بهترین رفیقتونم. من که حافظم کار نمی کنه بابا جان پدر ما رو در آوردی با این حافظه بریم خدا بزن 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 خانم بفهم خیلی هم دو جو مانتو هم میام مانتو هم میام هی ناصر امیر ای بابا اینم از ناصر. بابا کاش می اومدی و یه خداحافظی چیزی زشت بود آخه. حوصله ندارم از این پسرم خوشم نمیاد. حق داری ولی خب زشته میدونی ناصر یه پسره. یا باش یه لحظه کارت دارم جا یه لحظه با من از 5 صبح تا 12 شب پشت فرمونم آخرش هم هیچ به هیچ نزورم میرسه خانوادم رو سیر کنم نه اجاره خونم بدم نه صد جور قسط رو بدهی گوش و مرغ که دیگه اصلا حرفش نزن. آقا یه جفت لاسیه بخوای بخری ها باید کلی پول بدی واسه یه جفت اجاره خونه که هر روز میره بالا.
بیا این از وضع ترافی. بله صفا چطوری؟ چه خبر؟ من اساسیه رو جمع کردم دارم میبرم خونه دیگه. چی شد؟ دادید از مایش؟ خب هیچ اثر انگشتی نداره. محتویاتش فقط کرم پودره؟ ای بابا از ایره چه خبر؟ ای بابا خیلی خوب باش. خیلی خدا هست. چی شده؟ هیچ. این سرنخی که پیدا کردیم به هیچ دردی نخورده. واقع از ایره چی؟ خبری نشده؟ نه دوتا گروه ویژه دارن روش کار میکنه. متویش ردی ازش پیدا نکردن. خیلی نگران شده. تفلی؟ و متلاشی پتلاشی نشده باشه؟ جسارتن؟ بله متلاشی میشه. بله بله. شما مأمور نیروی انتظامی هستی؟ بله بله بله. آخ ببخشید داشتی صحبت میکردی میونه کلامتون بردیم. بفرمایید میفرمایید. من؟ هیچی. عرض میکردم درسته گرونیه. بله ولی حتما یه حکمتی توشه. خدا رو شکر مسئولین دارن جلوشو میگیرن. آدم نباید که همش غر بزنه. بیا من از ترافیک حرفی زدم؟ بله بله فرمودین. من مزخرف گفتم. بیا ببین چه ترافیک روونیه. ما حرف ندارم. ماهی ما جدا کردیم از روش کردیم رقم بندی شد آماده فروش شد دادیم به واسه بازار. اینا با ماهی های پایین مشکل داشتن هفته گذشته. موسیقی که مریض بودن. آره غذاشون عوض که مزید کارخونی که غذا گرفتیم ماهی بهتر شد. اینا دار آنتیبیوتیک اکسیتتا سایکین هم بهشون دادیم. ماهی الان دو سه روز مشکلش حل شده. ان شاءالله به هفته بعد هم اون آماده میشه. مهندس رو گرفتن. بیچاره آخرش نفهمید که نقشش همین بوده. هر کی میاد تو این بازی باید قوانین رو بلد بشه. درسته؟ بله دکتر. کار ما به شطرنج میمونه. میدونی نقش مهندس مثل نقش چی میمونه تو شطرنج؟ نه دکتر. ای خاک بر اون سرت. تو شطرنج مورس مثل پیاده. نقش مهندس مثل نقش پیاده میمونه تو شطرنج. پیاده میره جلو، حواس حریف رو پرت میکنه. فهمیدی؟ بله دکتر. مرخصی. بپاش. کجا میبری غذا رو؟ واسه مهمونم. غذا مونده؟ آره چیزایی مونده. تو که قرار من اینجا بروندم؟ هنوز آقای دکتر چیزی نگفتم. میشه پس به این آقای دکترتون بگین که من یه دو کلمه میخوام باشون صحبت بکنم؟ سوء تفاهم شده. این قضیه پلیسینا چیه؟ اصلا اجازه ندید من بیرون حرف بزنم. زود یه گونی کشیدین سرم همه دنیا به چشم سیاه شد. اگه خودشون بخوان این کارو میکنن. میان پیشت باهات حرف میزنن. حالا بگی غذا تو بخور. نمیخورم میل ندارم. به نفعته. بگی غذا تو بخور. از تو تویی؟ کجایی؟ باشه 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 مواظب باش فقط گوشی قطع نشه. صفا
ببخشید اون تلفن. الو صفا. چی؟ ستاره جون ببخشید من باید برم عجله دارم. چه حرفیه؟ ببخشید وضعیت کار. نه برو به کارت. شرمندم. ببین من به زنگ میزنم. هوای سر داشته باشه. ستاره ببخشید آقا برو کنار من خورم. برو من خورم. مرا پرورش ماهی است. آخر خیابون، ته خیابون که رسیدی پرورش ماهی. خیلی من همین خیابون. آخر خیابون. آقا دست در نکنه، خیلی من. خدمت شما. آقا این که خیلیه. این واسه خاطر اینه که دفعه بعدم پلیسی دی سوار کنی، خیلی من. آقا مخلصی، دست شما در نکنه. حالا آقا. سلام. سرباز فرازمند هستم. خود باش. چون سما فرازمند هستم دایره مواد مخدر. 8-146 بفرمایید. یکی از عوامل مواد مخدر تو موقعیت هستن، اجازه ورود میخوام. مواردشون رویت شده؟ رویت شده. خیلی آروم با رویت تعمید هدف میدافر.